فرودگاه مهرآباد که توسط سازمان برنامه از درآمد نفت ایران تکمیل و تجهیز گشته، از مهمترین و مجهزترین فرودگاه‌های بین‌المللی است. ساختمان جدید فرودگاه دارای 10,000 متر مربع مساحت است و در تالار مجلل 1200 متری آن بخش اطلاعات، باجه پست، باجه تلگراف، تلفن‌های عمومی، فروشگاه کتاب و مجلات، غرفه هنرهای دستی ایران و سایر نیازمندی‌های عمومی وجود دارد. تالار غذاخوری و بار و کافه بنای جدید فرودگاه در هر لحظه آماده پذیرایی 600 نفر مسافر است. در کشوری مانند ایران که گذرگاه مهم بین‌المللی است، وجود فرودگاه از ضروریات توسعه فعالیت‌های اقتصادی است. ایجاد فرودگاه‌های مدرن و مجهز در تهران و سایر شهرها از جمله اقدامات اساسی مهمی است که به امر شاهنشاه برای بهبود وضع مردم در سراسر کشور انجام می‌گیرد. تکمیل فرودگاه مهرآباد 10 سال به طول انجامیده و 683 میلیون ریال خرج برداشته است. کمک آمریکا به فرودگاه جدید شامل وسایل مدرن هواپیمایی است. 4 کارشناس آمریکایی برای انجام طرح‌ها و کمک به نصب وسایل مدرن در فرودگاه مهرآباد اشتغال به کار دارند تا کلیه شهرهای مهم ایران را برای آمد و رفت آخرین انواع هواپیماها آماده سازند. سازمان برنامه از درآمد نفت ایران چنین برنامه‌های عام المنفعی را در سراسر کشور انجام می‌دهد.